سلام بچه، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از کانال امیر ماینر. این ویدیو آموزش ساخت پل شیشه‌ای اسکوید گیم در ماینکرافت. وسایلی که نیاز داریم، هر بلایی که خودتون نیاز دارید، شن، یه دونه از این پادریا، تابلو و نردبونه. اول بلاکتون رو میارید اینجوری 10 تا میرید بالا. بعدش که 10 تا اومدید بالا، میاد از این ور، از این ورم 10 تا میاد این ور. خب بعد از این ورم دوباره میریم پایین که یه همچین شکلی درست شه. بعدش که اینو درست کردیم 6 تا 7 تا بلاک میریم جلو. بعدش این داخل رو پر میکنیم. بعد اینکه اینجا رو پر کردید، میاد از اینجا هم همونجوری 10 تا بلاک میاد پایین و این سمت هم دقیقا همین کارو میکنید. بعدش که یه همچین شکلی ساختید، میاد از این دوتا عقبیاش، دوتا ستون عقبیاش نرده میزنید، میرید بالا اینجوری. این یکی ستون هم همینجوری نرده میزنید. خب بعدش که نرده زدید، میاد این جلو دوتا بلاک اینجا فاصله میذارید. بعد میاد یه دونه بلاک پایین و اینجا رو 4 تا TNT میذارید. این بلاک ها میکنید. بعد روی TNT ها بلاک شن میذارید، روشون هم یه نزدی پادری ها. بعدش هم اینجا رو روی TNT ها رو تابلو میزنید. خب بعد اینکه تابلو زدید، اگر کسی بره روی و وایسه میفته و میمیره و میاد شما دوباره از این ورم دوتا بلاک فاصله میدید، یه دونه میاد پایین و همینجور 4 تا TNT میچینید، اینا میکنید و این بار میتونید به جای TNT چیز دیگه بذارید که وقتی TNT میره روش نمیره. پس من همون یه نوع بلاک میذارم، هر بلاک که خودتون خواستید بذارید و روشن که همین سند و از این پادریا و اینجا هم که تابلو. بعدش که این کار رو کردید، اگه یارو بر روین میبازه و هر چقدر که خواستید میتونید ببریدش جلو. من حالا 2-3 تا دیگه هم میبرم جلو و آخر بهتون نشون میدم. خب بچه ها، من چند تا دیگه هم رفتم جلو، حالا وقت تسته. من الان اگه بیام روی منفجر نمیشه، اینجوری بازی میکنید. ولی اگه برید رو بلاکایی که TNT دارن اینجوری میریزه و شما میافتید و میمیرید. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.